سلام. خدا کنه همه خوب باشین. به چینل MyWebUniversity Free Education Videos خوش آمدین. امروز ما یک پروگرام پایتان که به زبان پایتان نوشته کردیم و به شما آماده ساختیم. میخواهیم که به شما نشان بدم تا شما از او به شکل مفیدش استفاده بکنید. فعلا ما به صفحه کامپیوتر با وبسایت MyWebUniversity استم. همین وبسایت است که اینجا میبینین در براوزر نشان میتونم تا خود پروگرام، اما در یوزر لب CGI بین من در CGI پروگرام است که نشته کردیم. اگر میره کانتنتش رو سعی کنیم که مخفف کنکاتنیش است ماینس لاین نمبرش نشان میده. سعی میکنیم که از لاین 1 تا 105 لاین است. در لاین اول نشته کردیم شبنگ یوزر بین ENV پایتون 3. مانا میده که کودی که باقی از این پروگرام است کلش به ورژن پایتون 3 نشته شده که این لایبراری ها را امپورت میکنیم. CGI HTML, CGI TV for traceback, subprocess, datetime and regular expression and operating system. باز اینا رو پروگرام ها رو بوده که خود امی CGI هدر رو اینا رو خواندیم با get و put اینا متدایی است که باز شما با ریکوست اگر استفاده میکنین یا بعد چی که میکنین شما اینا رو میخوانین و اینجا براتون نشان دادیم که چطور پارسش کردیم. باز دیتا رو بوده که پس با شکل فرمت تکسریا اینجا دیسپلی کرده میشه. خواهی پروگرام ما فعلا اینجا تنها ما میخوایم که همی ایریای تاپش اینجا سعی میکنیم، اما خود این پروگرام به چی مفید است. اول باید براتون بگم که پروگرام ما چرا نشته کردیم. سعی کنین ما در یوزر شیر من اینی تمام یونیکس و لینوکس همیشه وقت در یوزر شیر من منوال پیج تمام داکومنتیشن هایش است که به نام من پیجز است یا منوال پیجز. کماند من که نشته میکنین شما کل اینمی من 1 through من 9 کماندایشان رو میبینن، همچنان به زبانهای مختلف فرنچ و انگلیش و اینا کلشان دچ و هر کدام زبانی که هست من پیجشان نشان میده چه همیز اینا. فعلا ما در جاپانیز هم هست ایناست. منطقه فعلا ما میخواییم که امی سکشن یوزر شیر من question mark سعی کنیم چند کماند از سرجم اینجا سعی کنیم نشان میده 6423. اما اگر من نشته کنم که -LR که یعنی ریکورسیولی نشان بدهش تقریبا 8000 یا 6000 کماند است. اینال کلش اگر سرجم بگیریم که یوزر من نشه ببینیم 8069 در خود چیز اینکلودینگ اینا که است. باز اینال دست تنها اگر من پیج من 1 سعی کنیم من 1 سعی میکنیم من 1 تنها سکشنش تقریبا 1771 کماند است. اینال اگر مثلا من امیر کانتنتش سعی کنم ورد کاونت نکنم بگم پایپ مور سعی کنیم هر کماند از زیر نشان میده که کماند ها بر چی است. هر مثلا اینی AS for assembler است یا archive است، اینا کلشان کماند هاست. بیزیک کالکولیتر است، بانر است، تمامشان کماند های بسیار very useful است. اگر مثلا یکی از این کماند ها را سعی کنیم در اینجا در پروگرام خود نشته کنیم، مثلا بگویم که من مثلا change mode سعی کنیم اینجا change mode داده. change mode گفته اینی یک کس خودش فرمتینگ من پیجز من نشان میده، میگه وادی که نفر من سپیس نشته کنه change mode تو ایره با من پیج سکشن 1 پیدا کن. اینا ما اگه اینجا change mode نشته کنم automatically خود منوال پیجز میفهمه که اینی change mode که هست سکشن 1 است. سعی کنین اگر ما در اینجا نشته کنم من change mode ایت من سکشنش هم نگویم میفهمه که سکشن 1 است. دلیل که میفهمه از خاطر اینمی خود فایل که چیز کرده change mode مثلا مونده change mode.1.ganz.
همه تا اگر کمند مثلا fprintf سکشن 3 باشه fprintf.3.ganzip نامشه میمونه، همه تو بر سکشن 9، همه تو بر سکشن 5. اینا اگه مثلا من اینجا نشته کنم من چنج مودم امورا میتا من ماینس اس که نه سکشن 1 چنج مودم امو کماندر اوتپوت میتا. اینجا سعی کنین اگه چنج مود نشته کنم اینجا اوتپوتش داد سکشن 1، اگه اینجا نشته کنم ماینس اس 1 چنج مود ایرا میتا به سکشن 1. اینا سعی کنین همینجا پیشتر چنج مود کردین، چنج آنر هم در سکشن 1 است. سعی کنین مثلا نشته میکنم من ماینس اس 1 چنج آنر، چنج آنر هم سعی کنین سکشن 1 است. اگه من سکشنش رو نشته نکنم خود از او از نظر و فرمتش پیدا میکنم، میگه سکشن 1 هم که است چنج 1 است، چنج آنر سکشن 1 است چنج آنر. اینا لیره میخوانین کماندار مثلا میگه کماند آنرشپ یک فایل دایرکتری رو تبدیل میکنه. اینجا اگر مثلا نشته کنم چنج آنر همینجا چیز می نشان میده و چنج گروپ هم که نشته کنم مثلا امور میده هر کدام از یا چنج مود هم که نشته کنم. کل از اینا سکشن من پیج سکشن 1 است. اینا همینطور اگر مثلا یک کماند نشته کنیم مثلا بگویم خب من مثلا یوزر شیر بیایم سعی کنیم در سکشن مثلا 3 چی است، در 3 مثلا سعی میکنیم اینجا سعی کنیم سکشن 3 مثلا تمام چیزای کماندایی که مربوط سکشن 3 است زیادتر فانکشن های سی پروگرامینگ است که مثلا اسکن پرینتف استیتمنت اینا است و فانکشن کال است رید است اینا کلشان سیستم کال است که اینجا درش دیفاین است، مثلا کوساین اف هایپربولا کوساین اف اینا کلشان که از فانکشن است و هدر فایل است در سیستم لایبرری است. سعی کنیم در سکشن ازی اینا اگه مثلا ما امیره یکی از این کماندها رو بگویم که سعی میکنیم مثلا کماند مالاک است، کماند فریستک سعی کنیم کماند مالاک سکشن 3 memory allocation است که در سی پروگرامینگ است که در سی پلاس پلاس است که اینا رو استفاده میکنیم فری و مالاک استفاده میکنیم. اما در پایتان مثلا memory handlingش بسیار خوبتر و آسانتر است که مجبور نیستیم که پوینتر و مالاک و فری اینا رو استفاده کنیم. اینا مثلا سعی میکنیم مالاک سعی میکنیم میگیم خب مالاک نشان میده مالاک اینجا که نشته میکنیم سکشن 3 را اوپن میکنیم. سعی کنیم اگه اینجا من نشته کنم که ماینس S3 مالاک بازم چیز است کماند ماینس S3 مالاک همون بازم اون سکشن 3 رو میکنیم. سعی کنیم که مالاک فریام است یا سی علاق هم است ریال علاق هم است. اینا مثلا فری رو که اینجا نشته کنیم ماینس S3 فری بخاطر که همو فری هم کرد در S3 میفته همین کماند باز نشان میده. اگه اینجا نشته کنیم فری بدون ماینس S3 هم وام نشان میده. مثلا فری خودش کماندش باز داشت کماند چیز هم است اینی که سعی کنین اینجا اگر نشته کنین what is free اینجا میتونه که یکی سکشن فریش است که دیسپلی در مموری مالاک. اینا سعی کنین اینی فری کماند که است این کماند است این فانکشن نیست که به رقم مالاک ولی باشه که هدر فایل اینا باشه. او سکشن 3 است مربوط سکشن 3 من پیجز که allocating free dynamic memory. این کماند سکشن 1 اش که است کماند است که ما شما در کماند آپریتینگ سیستم نشته میکنید free dash h مثلا human readable فرمت با گیگابایت سایزش نشان میده میگه این کامپیوترتون که از 15 گیگ داره این قش استفاده شده این قش دیگه شد فری است اینا. اما خود من پیج اگر میخواین که سعی کنین اینجا من نشته کنین ماینس S1 فری این میره نشان میده. اگر نشته کنین که ماینس S3 فری اینال چیز است که در پروگرامینگ میره میگه استاندارد آیو استاندارد لبل اینکلود کنین باز یا مالاک کال میکنی یا فانکشن کل از اینا پوینتر است که مموری را در هیپ و استک اینا
شما چیز میکنید زیادتر در هیپ هست وقتی که مموری را الوکیت میکنید و فری میکنید که سایز فری در هیپ گرو میکنه یا شرینگ میکنه. استک هست که وریبل هست که کانتنتش لوکال وریبل هست و لوکال فانکشن هست اسکوپش. این حال اینجا ایرام کردیم سعی کنیم یک سکشن من پیج سکشن 5 سعی کنیم ماینس اس سعی کنیم باش که اول پاتش فایلش سعی کنیم امیره بگیم در 5 چی هست. در سکشن 5 مثلا سعی کنیم کور هست که مثلا کران تاب هست این هست. مثلا من انترست هستم که کران تاب سعی کنیم اینجا که نشته میکنیم کلیر اسکرین نشته من ماینس 5 کران تاب براتون میگه که کران تاب مربوط سکشن 5 هست. این تا کران تاب وقتی که دیفاین میکنین در سیستمتان اینا استفاده میشه. این کماند است مربوط سکشن 5 است. اگر نشته کنم what is cron tab میگه cron tab a table for driven crons maintain. اینا سکشن 1 که هست cron tab. اگر نشته کنم من -s1 cron tab سکشن 1 من میبینم البته برش که وارس فول cron tab ایناست. اگر من -s5 نشته کنم میره چیز میکنه. این حال فرق از این اسکرینی که در رایت است بسیار مهمه از این پروگرام که نقطه مهمه که براتون بگم ایست که پروگرام که من نشته کردم به خاطر که شما همیشه پیش روی کامپیوتر که لینوکس اوبونتو ورژن باشه که 8000 کمند اویلیبل باشه که شما منوال پیج بخوانین و یاد بگیرین و یونیکس بعد از استفاده کنین این پیش روی تا نیست. این حال همیشه شما دسترسی به یک کامپیوتر اپراتینگ سیستم که لینوکس اینستال داشته باشه شما ندارید. شما سلفونتان است مثلا میخواین یک چیز بفهمین شما یک براوزر دارین یک لپتاپ میخواین که از طریق براوزر یک داکومنت منوال پیج یا لینوکس یا یونیکس بخوانید. این حال ما چی کردیم این پروگرام دست چپ نشته کردیم که در MyWebUniversity.com خودش اویلیبل است. چپتر 6 کتاب که است همین اینجا ما کتاب که نشته کردیم سعی کنین ما در یک وبسایت دارم به نام MyWebUniversity.com که از طریق از طریق یوتیوب ما ویدیوهای تدریس میکنیم بر شما که شما کامپیوتر ساینس و اپراتینگ سیستم دیتابیس و پروگرامینگ لنگویج های رقم C پایتون شل پروگرامینگ آکورد پروگرامینگ اینا اپاچی وب سرور تمامش لینوکس یونیکس سولارز ویندوز پاورشل کلش ما بتونم بر شما از آن با دسترسی تان اپارتم. از این خاطر شما مجبور نیستین که برای هر از این رشته یک کتاب بخرین یا یک اپراتینگ سیستم نو انستال کنین. تمامش فقط شما یک براوزر کار دارین که در مثلا در وبسایت میرین در اینجا نشته میکنین در براوزر مثلا سعی کنین